خرابکاری شرافتمندانه، هوشمندانه یا دفاع مشروع، این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت حامد شیبانی راد، دبیرکل حزب ایران نوین است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. در روزهای گذشته حزب ایران نوین سندی رو منتشر کرد که در هفته‌های گذشته چندین مصاحبه با رضا عرب و تعداد دیگر از بچه‌های حزب ایران نوین در مورد این سند که به موضوع خرابکاری شرافتمندانه میپردازه باشون مصاحبه کرده بودم، گفتگو کرده بودم. منتظر بودم که سند منتشر بشه تا با خود حامد شیبانی راد صحبت کنم. حامد، اول در مورد این که این سند چیه صحبت بکن، یه بیوگرافی کامل از این سند بگو تا بیام سراغ سوالاتی که ازت دارم. ای محمد، مردم ایران 40 و چند ساله که با جمهوری اسلامی در حال جنگند. وقتی میگم مردم ایران، درست ممکنه بگیم که قاطبه مردم 7-8 سال پیش در جنگ با جمهوری اسلامی نبودن، ولی من فکر میکنم واقعا اگه بخوایم منصفانه نگاه بکنیم، قاطبه مردم ایران از همون 1-2 سال بعد از انقلاب شورای 57 و جمهوری اسلامی زده شدند، اگر کسایی هم بودن که موافقش بودن و مخالف بودن. همون بچگیام یادمون هستش که چقدر مخالفت در سطح خانواده و در شهر بود و خب کسایی هم بودن که از همون روز اول مبارزه رو میکردن. ولی این مبارزه‌ای که شاید توی 7-8 سال گذشته به خیابون کشیده شده، دقیقاً از 7 آبان 95 در پاسارگاد نمود پیدا کرد، نمود عینی پیدا کرد که از گروه‌های سیاسی که شاید دهه 70 و 80 سعی می‌کردن بگن ما مبارزه داریم که با جمهوری اسلامی برای تغییر، رسید به خود مردم. از پاسارگاد 95 تا به امروز خود مردم هستن که میداندار هستن مبارزه با جمهوری اسلامی و خود این مردم همه راه‌ها رو برای تغییر جمهوری اسلامی و شکست جمهوری اسلامی پیمودن. قبل از 95 به هر حال سعی کردن با صندوق رای، با اعلام اعتراضات مدنی، مقاومت مدنی این کارا رو بکنن، خوب نتیجه نداد. از 95 که به خیابون رو آوردن، ما شاهد همون جنبش در پاسارگاد بودیم، 1 سال بعد دی 96 بودیم، بعد آبان 98 بودیم، مرداد 97 بودیم و شهریور 401 که حالا بماند که در گوشه کنار هم به حال اعتراضات بود. همه این اعتراضات که متاسفانه با اینکه دستاوردهای بزرگی داشتن به یک نوعی به عدم پیروزی رسیدن، در مردم یه ناامیدی رو ممکن حس بکنیم که ایجاد کرد. اون استیصال، اونهایی که البته خب طاقتشون کمتر هست و به انقلاب به صورت یک پروسه نگاه نمی‌کنن و فکر می‌کنن که در یکی از این اعتراضات خیابونی، این خیزش خیابونی بایستی پیروز بشیم. اینجا بود که ما به این نتیجه رسیدیم که بایستی اون تحلیلی که خودمون داریم رو و اون تغییر فازی که احساس می‌کنیم باید مردم بشه رو بتونیم به صورت یک گفتمان وارد جامعه بکنیم. تصمیم گرفتیم که روی خرابکاری شرافتمندانه کار بکنیم، فکر بکنیم، با اندیشکده مسائل ایران هم فکری بکنیم و راه‌های مختلفش و مصادیقش رو بررسی بکنیم، ببینیم آیا زمانش هستش که مردم ایران یه تغییر فاز در مبارزه بدن یا نه، که به این رسیدیم که حتما هستش. و این کتابچه یک سخن آغازین هست، روی جلدش هم نوشته صفحه اول خرابکاری شرافتمندانه سخن آغازین. چرا سخن آغازین؟ برای اینکه مبحث پیچیده است و باز هم انتظارات ممکنه بالا باشه ازش و نوع فهمی که از خرابکاری شرافتمندانه هست متفاوت باشه. ما باید از الان گفتگو رو شروع بکنیم. چرا از الان باید گفتگو شروع بکنیم؟ چون که همین الان ما میدونیم که گروه‌هایی هستن که این کارو میکنن. ما گوشه کنار هم در ارتباطیم، هم ممکنه شما هم شنیده باشید که خرابکاری شرافتمندانه چند ساله است که در ایران در حال وقوع هستش، اما این به صورت تک و توک و پراکنده نیست که جوابگو خواهد بود. ما به صورت یک اکت و یک جنبش ملی باید در بیاریم. یکی از نمونه‌های تاریخی که خیلی مثال خوبی است برای بررسی کردن نلسون ماندلاست. ببین نلسون ماندلا تو دادگاه 1964 اگه اشتباه نکنم یه دفاع جانانه از خرابکاری شرافتمندانه میکنه. اونجا میگه که ما همه راه‌ها رو رفتیم، هر راهی که ممکن بود برای اینکه حکومت آپارتاید رو که به هر حال ما میتونیم معادل جمهوری اسلامی در نظر بگیریم وادار بکنیم به عقب نشینی رفتیم، اما الان دیگه چند راه بیشتر نداریم. یا بپذیریم این ذلت رو در مقیاس ایرانیش، مردم ایران بپذیرن که ایران و ایرانی داره نابود میشه، یا به خشونت محض و تروریسم روی بیاریم، یا خرابکاری شرافتمندانه رو انتخاب بکنیم.
خب و ما این راه یه لحظه حامد، یه لحظه اجازه بده، به قسمتی داری میرسی که سوالات خیلی زیادی دارم. بذار سوالاتمو مطرح بکنم. بذار پس من این جمله‌ام تمام کنم بله. که الان برمیگردم. ببین در صورت این یک آلترناتیوی هستش که یک فاز جدید از مبارزه است که مردم بایستی همه تاکتیکاشو انجام بدن. اگر نتیجه نرسید، جمهوری اسلامی که رفتنی است و مردم هم قرار نیست برگردن از نقطه برگشت ناپذیر گذاشتن. اگر به نتیجه نرسید، اون وقت میتونن مردم دنبال راههای دیگر باشن که اون راه هم خشونت رو هم قطعا می‌دونیم که همون نلسون ماندلا هم تو اون طرفش می‌ذاریم که حکومت تعیین می‌کنه. در صورت به عنوان یک آلترناتیو واسه ببینید که مردم ایران بتونن مبارزه‌شون پیروز بشن. حالا اینکه چگونه ممکنه، نقطه بحث هستش که ما همین رو می‌خوایم که وارد گفتگوها بشه. کسانی میتونن فکر بکنن راجع به اینو تبیین بکنن، این کارو بکنن که به خانه‌ها و خانواده‌ها کشیده بشه و در سطح جان راجع صحبت بکنن. من فکر کنم سوال جواب باشه واضح‌تر باشه که آره میرسم، چون به یه نکات کلیدی رو اشاره کردی که واقعا سوال هست و سوال ایجاد میشه با توجه به حمله‌هایی که در 24 ساعت گذشته داره به شما میشه و در روزهای آینده این حمله‌ها بیشتر خواهد شد از سمت سایبری‌های جمهوری اسلامی به شما. این نکته رو بگم که من یک سال و نیم پیش بود که گفتم که آقا جامعه داره وارد دفاع مشروع میشه. وقتی که جامعه در شعارهایی که کف خیابان‌ها میده از رکیک‌گویی استفاده میکنه، قدم بعد دفاع مشروع. و اینکه افراد سیاسی و فعالین سیاسی چرا نمیان از دفاع مشروع صحبت بکنند، واسم خیلی جای سوال بود. از خیلی‌ها سوال کردم که و خیلی‌ها جرئت نداشتن که بیان در مورد، یعنی همون زمان با خیلی‌ها این موضوع رو مطرح کردم که آقا بیایید در مورد دفاع مشروع میخوام باهاتون مصاحبه کنم. گفتن که نه، ما صحبت نمی‌کنیم سر این موضوع، به این خاطر که آقا نمیدونم حمله میشه فلان میشه. خیلی بهتون تبریک میگم، دست مریزات میگم که جرأت به خرج دادید و اومدید این کار رو انجام دادید و یک سندی چند ماه تحقیق کردید، چند ماه کار پژوهشی انجام دادید، با تیم‌های مختلف صحبت کردید، با صاحب نظران مختلف صحبت کردید. اینو از این بابت میگم چون که تا امروز فکر می‌کنم 3 تا 4 تا برنامه در مورد این سندی که در چند روز گذشته منتشر کردید. من کار کردم، با محمود ابطحی صحبت کردم، با رضا عرب صحبت کردم، هرچند که با واژه شرافتمندانه، یعنی اون دفاع شرافتمندانه با اسم شرافتمندانه کنار دفاع یعنی هم نشینیش، در روز اول گفتم من مشکل دارم. شرافت در اخلاق تعریف میشه، اخلاق نسبیه، تعارفی که نداریم. حالا خیلی‌ها میتونن بیان بگن که یا میتونی تو الان پاسخ بدی که به این خاطر که نمیدونم بحث‌های نمیدونم حمله نشه یا اون بحث‌های حقوق بشری یا نمیدونم اون حرفای سانتیمانتالی که دارن میزنن و اینجور چیزا، اونجوری من میتونم قانع بشم که به خاطر که از اون زاویه نقدی نشه یا حمله نشه این کلمه شرافت رو گذاشتید، یا اینکه دلیل‌های دیگه داشته باشه که بگیم ممنون. روز اول من گفتم با این واژه، با دفاع با خرابکاری شرافتمندانه مشکل دارم. حتی در اون برنامه هم اشاره کردم، گفتم اگه میذاشید خرابکاری هوشمندانه باز خیلی منطقی تر، خیلی درست تر بود. سر این شرافتمندانه و هوشمندانه اگر دوست داشتید میتونید صحبت بکنید. بازم دست مریزات میگم که جرأت به خرج دادید و اومدید صحبت کردید. این خیلی خوبه که نمیدونم از اون منم بر تو همانند تو بر این باور هستم که جامعه از اون حرفای سانتیمانتال و نمیدونم مبارزه در سکوت و مبارزه مدنی و نمیدونم تظاهرات در سکوت و اینا همه فریبای اصلاح طلب‌ها بوده. جامعه از اونها گذشته، جامعه به سمت دفاع مشروع رفته. حالا اگر پاسخی داشتید و دوست داشتید بده، اگر نه که به این سوالاتی که از اینجا به بعد میپرسم پاسخ بده. آقا فرق دفاع مشروع، اون خرابکاری شرافتمندانه با مبارزه مسلحانه چیست؟ مطرح کنی؟ جان میخوای اون تیکه اولو پاسخ بله. ببین این نکته که میگی که گروه‌های سیاسی، فعالان سیاسی بایستی تعارف رو بذارن کنار، یک حقیقتی هستش. ما ببین متاسفانه تنزه طلبی و عافیت طلبی یکی از آفت‌های گروه‌های سیاسی است. اینکه بخوان آلوده نشن، از هیچ جهتی مورد نقد قرار نگیرن و از اونورم بگن که ما جلوتر از مردم هستیم. نه، نمیشه. یه جایی که وقتی که ما تحلیلمون به این نتیجه میرسه که با شعار تنها، با رفتن تو خیابون تنها جمهوری اسلامی نمیشه سرنگون کرد، بایستی همه چیز رو به تنمون بمالیم، پیش رو به تنمون بمالیم و سعی بکنیم جلوتر از مردم بیایم و به عنوان یک فعال سیاسی این گفتمان رو حداقل باز بکنیم. متفاوت هستش تا اینکه هستش. من اینو فکر میکنم که مهم هستش. ما تو دفترچه میگفتیم گروه‌های سیاسی دیگه هم این جرأت رو به خودشون بدن و راجعش صحبت بکنن. اون جایی که این گفتمان قرار ملی بشه است که نیروهای سیاسی اگر نکنن، نه تنها امروز که از مردم عقب‌تر هستن، به گرد پای مردم هم نمیرسن. ببین راجع به خرابکاری شرافتمندانه، من با تو موافقم که اخلاق میتونه یک کسی باشه که به اخلاق نگاه نسبی داشته باشه، اما میدونه که همه اینطور نیستن. کلا اخلاق یکی از مباحث پیچیده فلسفی است که طول 2500 سال کسی واسش تعریف نداره.
حتی به دو نوع اخلاق مهمی که در فضای فلسفی میگه اخلاق کانتی که نمیگه نسبی است و به صورت مطلق داره نگاه میکنه و یونیورسال نگاه میکنه، و اونم اخلاق حالا به نوعی سودگرایانه بخوای نگاه بکنید اون نسبی داره میگه. بحث اخلاق پیچیده است، اما یک عرفی در یک جامعه وجود داره. اونجا اون عرف رو شما میتونید به عنوان تعریف و تبیین استفاده بکنید. یعنی چه؟ ما شورشیان 57 رو هم خرابکاری میکنن، اما خرابکاری اونها میکردن با قتل مردم بیگناه بود، با انتقام جویی بود، با خون ریختن و با آتش زدن سینما رکس آبادان بود. اینجا بایستی یک تفاوتی قائل بشیم. اگه ما هم فقط صرفا از واژه خرابکاری استفاده بکنیم، اون وقت این مرز با اون خشونت بی‌شرفانه 57 مشخص است. اینجاست که مشخص بایستی بکنیم که وقتی ما از خرابکاری شرافتمندانه صحبت می‌کنیم، یعنی اول، دوم، سوم حکومت و جمهوری اسلامی است که بایستی مد نظر باشه و تا جایی که امکان داره ما بایستی از آسیب زدن به مردم عادی جلوگیری بکنیم و تا جایی که ممکنه منافع ملی و ایران رو تحت شعار قرار ندیم. اینجاست اون شرافتمندانه که تعریف پیدا می‌کنه. من با تو موافقم که ایده ممکنه بیاد بگن که مثلا دارم میگم حذف یک بسیجی عین شرافته. من هم ممکنه چنین اعتقادی داشته باشم، اما این امای مهم هستش. اما ما بایستی حواسمون باشه که با حکومتی طرف هستیم که میتونه آهنگ‌های متفاوتی به مردم بزنه و اینجاست که ما با خط مرزمون رو هم با 57 یا هم با گفتمان 50 هم با خرابکاری اونها میکنه و هم حکومت برآمده از همینا مشخص بکنیم. تعریف رو هر کسی میتونه بکنه و ما در کتابچه سعی کردیم یک تعریفی از این شرافتمندانه بودن بدیم. حالا اینکه میتونیم اقناع بکنیم کسایی مثل تو که نسبی نگاه میکنن یا نه بحث دیگری است، اما حداقل ما خواستیم که بگیم که خرابکاری که ما داریم میگیم از نوع آسیب زدن به ایرانی ها نیست، از نوع آسیب زدن به مردم ایران نیست و نوع شرافتمندانه است که در عرف به هر حال معنی خودش رو داره. میشه بحث فلسفیشو ادامه داد، ولی خب من فکر می‌کنم که از حوصله برنامه تا هم خارج است که نگاه کن، من که خوراک هم صحبت کردم در مورد بحث‌های فلسفی، مخصوصا وقتی در مورد تعریف اخلاق و این واژگان در فلسفه کانت صحبت می‌کنی. خب خیلی واسم خیلی دوست دارم الان برم به این سمت، اما به این دلیل که سوالات خیلی زیادی رو مطرح کردم و در چند روز آینده با توجه به اینکه داریم یعنی نزدیک شدیم به سالگرد به قتل رسیدن مهسا امینی و احتمال این هست با توجه به فراخوان‌هایی که گروه‌ها در ایران دادن و مردم در ایران دادند، احتمال این هست که مردم وارد خیابان‌ها بشن. در نتیجه اولویتم رو الان میذارم رو سوالاتی که در مورد همین بحث خرابکاری شرافتمندانه دارم ولی خب یه جا میام سراغ قشنگ با هم دیگه دست به یقه میشیم در مورد واژه شرافت و اینو از کولت نمیام پایین و حتما این کار رو خواهم کرد. کسانی هم که میخوان این سند رو نگاه بکنن و یا مطالعه بکنن میتونن داخل سایت ایران نوین برن و سند رو دانلود بکنن. اینم گفتم واسه کسایی که حالا میان مینویسن که این سند رو چجوری میتونیم بخونیم و اینا، هم داخل سوشال مدیای ایران نوین میتونن این کار رو انجام بدن، هم داخل سایتش میتونن بدن و این نقد رو هم همینجا بزنم که آقا یعنی این پرسش آخری رو ازت خواهم کرد. الان نمیخوام پاسخ بدی که برای عمومی کردن این اطلاعاتی که در این دفترچه استفاده کردید چه کاری میخواید، چه کار یا انیمیشن میخواید بدید بیرون، کار گرافیکی میخواید بکنید، نمیدونم کار پادکستی میخواید بکنید. به هر حال اینکه یه سند رو این همه زحمت کشیدید، کار کردید، منتشر کردید و همینجور فقط منتشر کردیدم بذارید نمیشه. بعد این پاسخو در آخر ازت میخوام. الان سوالات مهمتری دارم که چه کار دارید، چه برنامه‌ای واسه عمومی کردنش داریم. بیام سراغ سوالاتم. و آقا دفاع مشروع با مبارزه مسلحانه چه فرقی میکنه؟ آیا دارید با واژگان بازی میکنید، سر مردم دارید کلاه میذارید یا نه این فرق دارن با هم دیگه؟ فرق دارن با هم دیگه. ببین ما تو این کتابچه هم به تفصیل گفتیم که ما بایستی دو فاز رو در مبارزه از هم تفکیک بکنیم. یکی موقعی که خیابان شلوغ هست و مردم در خیابان هستن، یکی موقعی که خیابان شلوغ نیست مثل این روزها و مردم در فاز مبارزه هستن. شما وقتی که خشونت رو امروز شروع بکنید، امروزی که خیابان شلوغ نیست و کسانی که در خیابان هستن جانشان در خطر، شما دست به مبارزه مسلحانه ببرید و خشونت رو شروع بکنید، اون چیزی هستش که بایستی مردم ازش ابا داشته باشن، نه به دلیل اخلاقی. حالا گفتی بحث اخلاقی میتونیم با هم بکنیم. به دلیل استراتژیک چون به شکست منجر خواهد شد به دو دلیل اصلی. یکی اینکه حکومتی که ارتش و سپاهش در اختیار خودش است برای سرکوب قطعاً با نیروهایی که مسلح وارد بشن مبارزه مسلحانه ای خواهد کرد و همه اونها رو شکست خواهد داد. مبارزه دهه 60 رو میدونید که گروهایی بودن که این کارو کردن و همشون متلاشی شدن. یک این، دو اینه که اگر که واقعا فرض بکنیم که مبارزه مسلحانه با جمهوری اسلامی بالا بگیره و مردم تعداد زیاد شرکت بکنن و جمهوری اسلامی با توجه ضعفی که داره به سمت شکست بره که البته تقریبا محال هست از دید ما، اونجا گروه‌های
تروریستی که ما میدونیم که در اطراف ایران فراوانن، در درون ایران هم نیرو دارن و سالهاست که مبارزه مسلح میکنن، اونها دست بالا رو دارن، اونها آموزش دیدن، اونها مسلح هستن تا به دندان، اونها از نیروهای کشورهای خارجی کمک میگیرن و اونها در این مبارزه مسلحانه که به خیابان‌ها بکشیده، در حالی که در برابر مردمی که آموزش ندیدن، سلاح ندن، دست بالا رو خواندش و سرنوشتی ما برای جمهوری برای ایران میخوایم قطعا رخ نخواهد داد. یعنی من فکر میکنم مبارزه مسلحانه در زمانی که خیابان خالی است رو اگر بخوایم به سمتش بریم، داریم انقلاب رو به سمت شکست مطلق میبریم. بماند که بحث اخلاقیش بحث جدایی است، چون متفاوت از نگاه‌ها بگذاریمش به کنار. اما در زمانی که خیابان شلوغ است، در زمانی که مردم اعتراض میکنن، در زمانی که جانشون در خطر هست، اونجا متفاوت است. اونجا دفاع مشروع، شما ببینید یک نمونه مثال دیگه بزنم، دفاع مشروع در تقریبا تمامی کشورهای دنیا به عنوان یک حق شناخته شده است. مثلا امریکا که خب مثال واضحش هستش، اگر که دزدی به خونه شما بیاد، شما در امریکا میتونید با سلاح اون رو بزنید، اما اگر از پشت بزنید شما مقصرید. اما اگه دزد وارد خونتون بشه شما بزنیدش، دفاع مشروع شناخته میشه. حالا در کشور اروپا که یه مقداری قضیه ملوتر و آرومتر هست، شما اگر جانتان در خطر باشد به هر نوعی شما حق از خودتون دفاع بکنید، اما اگر جان در خطر نباشه این حق دیگه مشروع نیست. اینجاست که ما باید حواسمون باشه. دفاع مشروع یعنی چه؟ یعنی زمانی که ما در خیابان هستیم، زمانی که داریم با جمهوری اسلامی مبارزه میکنیم و جمهوری اسلامی اون سرکوبگران بیرحمش رو به جان مردم انداخته، اونجاست که ما بایستی این حق دفاع مشروع از مردم رو به رسمیت بشناسیم. ببین در نامه‌ای که حزب نوین به بنیامین نتانیاهو ارسال کرد، یکی از بندهاش این بودش که اسرائیل کمک بکنه به مردم ایران که این حق دفاع مشروع رو در دنیا به رسمیت بشناسن. اگر در اون روزهایی که خیابان شلوغ هست و مردم میخواهند به تسخیر اماکن سرکوب روی بیاورن و از خودشون دفاع کردن و در این وسط بسیجی هایی بودن که نفله شدن، مردم دنیا پشت مردم ایران باشن، اونجا متفاوت است. من فکر میکنم تونستم تا حدودی مشخص بکنم. اما خرابکاری شرافتمندانه برعکس اون دفاع مشروع فقط روزهای شلوغ خیابان و روزهای درگیری با نیروهای مسلح و سرکوبگر جمهوری اسلامی نیست. همین امروز و از دیروز باعث شروع می شده و ما خرابکاری شرافتمندانه رو با 3 هدف پی ببریم. یک، ضربه زدن به جمهوری اسلامی، چه ضربه مالی، چه ضربه لوجستیکی، چه ضربه‌ای که به استیصال برسونه، خسته‌شون بکنه و از همه مهمتر اینکه این نقطه شکست روانی براشون ایجاد بکنه. این مهمتر هست حتی از ضربه‌ای که جمهوری اسلامی میزنه. و از اون طرف ما خیابون‌ها رو نشون بدیم که انقلابی است، نشون بدیم که انقلاب زنده است و یک آتش زیر خاکستر هست و به روحی میده مردم. تصور کن کسی که از خونه‌اش میاد بیرون ببینه که در خیابون اتفاق افتاده دیروز و مبارزان اومدن و یک خرابکاری شرافتمندانه انجام دادن. میخواد از پست برقی باشه کنار پایگاه بسیج بوده و باعث شده برق اون پایگاه بسیج قطع بشه، میخواد از آتش زدن بنری که عکس خامنه‌ای روش بوده، یا میخواد دوربین شکستن دوربین‌ها و انقدر تعدادش زیاد هست و مصادیق زیاد هست که میشه راجع به صحبت کرد که من فکر می‌کنم باعث چندین برنامه بزنیم اگه بخوایم راجع به مصادیق صحبت بکنیم که البته خود مردم هم با ابتکاری که انجام میدن و هر خلاقیت خیلی مهم است. یک داده باعث کسانی که می‌خوان این کارو بکنن از محیط اطرافشون داده جمع بکنن و با توجه اون داده‌ها خلاقیت به خرج بدن و یک برنامه‌ریزی بکنن برای اینکه اون خرابکاری شرافتمندانه رو انجام بدن. اینها توی دفترچه سعی کنیم اصلا تفکیک بکنیم، خشونت مشروع، دفاع مشروع، خرابکاری شرافتمندانه. امیدوارم موفق شده باشه. نگاه کن حامد، من خیلی بهت احترام میذارم و از زمانی که این دفترچه رو منتشر کردید احترامی هم که بهت میذارم چند برابر شده، چون که بدون تردید وقتی که یک شخص، یک فعال سیاسی، حالا شما که دیگه دبیرکل یک حزب هستید که به باور من یکی از موفق ترین حزب‌های جوانی است که داره کار میکنه، بارها در برنامه‌ام من به اهمیت و اون کارهای درستی که حزب ایران نوین داره کار میکنه اشاره کردم، صحبت کردم و دست مریزاد گفتم به تک تک کسانی که در حزب ایران نوین هستن. بدون تردید حمله های خیلی زیادی که داره میشه، یعنی کسی فعال سیاسی که بیاد اونقدر شهامت داشته باشه، جرأت داشته باشه، حالا داخل فرهنگ ما جنوبی‌ها نمیدونم ما بهش میگیم خایه، داخل جاهای دیگه بهش میگن شهامت، جرأت و اینان، داخل هر خورده فرهنگ یه چیزی بهش میگن. کسی که خایه داشته باشه بیاد در مورد مبارزه مسلحانه با شهامت صحبت بکنه، خیلی واسه من قابل احترامه. چیزی که به اغلب فعالین سیاسی از شونه خاری میکنن، شهامت این رو ندارن، خایه این رو ندارن که بیان در مورد بگن آقا جامعه به سمت دفاع مشروع
مشروع داره میره، جامعه به سمت مبارزه مسلحانه داره میره. پاسخ خیلی خوبی هم دادی، خیلی مورد تارگت قرار گرفتی و از این به بعد تارگت بیشتری خواهند بهت زد، حمله‌های بیشتری بهت میکنن به خاطر اینکه از نمیدونم واژگانی مثل مبارزه مسلحانه، دفاع مشروع اینا استفاده میکنی. اما دلیل بر این نمیشه که در این مصاحبه باید مهربان باشم یا اینکه سوال ازت نپرسم و رک نباشم، بهت احترام میذارم اما سوالاتم هم میپرسم. آقا الان بیا واسه من مشخص کن، پاسخهایی که تا الان دادی خیلی درست و جامع است. مرسی از اینکه این گونه پاسخ دادی. از الان به بعد هم همین گونه لطفاً پاسخ بده. آقا آیا دفاع مشروع یک رفتار رادیکال تعریف میشه یا نه؟ یه جمله اضافه کنم، دفاع مشروع و خرابکاری شرافتمندانه همون رفتار رادیکال هست یا نه؟ سوال اینجوری بپرسم بهتره. بفرمایید. ببین حالا بذار برگردیم به اون نسبی بودنه که تو گفتی. ببین رادیکال نسبی است در برابر رفتار عادی. اگر مثلا فرض کنیم که جمهوری اسلامی حکومتی بودش که زبان میفهمید و با اعتراضات مدنی میشد حالیش کرد که باعث با مردم این گونه رفتار بکنی، اون وقت اینها میشدن رادیکال. اما هممون میدونیم که این روند رو خود جمهوری اسلامی است که به اینجا رسونده و این رفتار حالا شده عادی. یعنی من اجازه بده که بگم رادیکال نیست، چون رادیکال بودن رو عبور کردیم. یعنی الان رادیکال بودن شاید همون جنگ چریکی که الان گفتی رفتار رادیکال باشه، چون هنوز خرابکاری شرافتمندانه رو امتحان نکردیم، همه راههاشو تست نکردیم که آیا به سرنگون جمهوری اسلامی منجر میشه نه، که به گمان ما میشه، با این ضعف و این هیمنه پوشالی که داره میشه. برای همین من فکر میکنم دیگه نباید بگیم رادیکالن، اینا رفتار عادی هستند و واژه رادیکال رو شاید مثلا 10 سال پیش میشد راجبشون به کار برد، نه امروز. امروز جمهوری اسلامی با این کشتاری که راه انداخته، با این بیرحمی که نشون داده، با این اعدام‌هایی که میکنه، این رفتارها برای مردمی که دارن مبارزه میکنن واقعا رفتارهای عادی است و من اجازه بده که نگم رادیکال، نه رادیکال نیستم. اوکی، زنده باد. نگاه کن، برمیگردی به اون بحث اخلاقی، میخوام گریز بزنم بیام به موضوعات دیگه بپردازم، خودت نمیذاری. نگاه کن حامد، چرا من با این خرابکاری شرافتمندانه باشم، چرا با واژه شرافت در مقوله انقلاب مشکل دارم؟ آقا کسی که گرسنه است، کسی که تیر خورده، کسی که داره باتوم میخوره، کسی که چشمش کور شده، کسی که چند دهه است تحقیر شده، اصلا شرافت واسش اهمیتی نداره. تنها چیزی که واسش مهمه سرنگونی دیکتاتوره. چرا؟ چون بر این باور رسیده که دیکتاتورها تغییر نمیکنن، سرنگون میشن و دنبال سرنگون شدن. هی میخوام گیر ندم به، یعنی وارد اون فضای فلسفی و تعریف شرافت و چیز اخلاق و اینا نشم، این نمیذاریم. آقا هی خودت داری سوکم میدی، اذیتت کنم حامد شیبانی را. آقا دفاع مشروع آیا مقابل با مثل اون خرابکاری شرافتمندانه، آیا در وضعیت‌های انقلابی به مقابل با مثل تعریف میشه؟ یعنی به عنوان مثال اگر که اون بسیجی تعرض میکنه به اون مبارز، آیا اون مبارز هم باید همان گونه مقابله به مثل بکند؟ آیا این چیزی که شما دارید میگید این چون میتونه این پیش فرض رو در ذهن ها بیاره که آقا من وارد دفاع مشروع دارم میشم، پس حق من هم هست بنا به این کتابچه‌ای که خیلی تحقیق شده، کار تحقیقاتی در موردش انجام شده، ماها روش کار کردن، این کتابچه داره به من میگه که آقا اخلاق اینجا تعریفش فرق میکنه، اخلاق اینجا این گونه است، در نتیجه باید وارد دفاع مشروع بشی، وارد خرابکاری شرافتمندانه بشی. حالا من بهش میگم هوشمندانه، شما میگید شرافتمندانه، فرقی نمیکنه، مهم اینه که مفهوم یکیست. اگر تعرض کردم پس منم باید برام تعرض بکنم، اگر مرتکب قتل شدن من هم باید برم مرتکب قتل بشم. آیا تعریف شما یعنی اون مقابله به مثل است یا خیر؟ این بیشتر وارد مبحث اسلامی میشیم با این حرف تو، قصاص. یعنی تو میگم من قصاص بکنم یا نه؟ به طبع مایی که دنبال یک دموکراسی سکولار هستیم، شخص خود من خب با قصاص رابطه خوبی ندارم و فکر میکنم که هدف بایستی چیز دیگه باشه، من انتقام بگیرم و قصاص بکنم. ما تو تعریف خرابکاری شرافتمندانه یکی از تعاریفش و ویژگی‌هاش اینه که انتقام جویی نمیخوایم بکنیم. اینکه حالا کسانی هستن که میخوان انتقام جویی بکنن، انتخاب شخصی خودشون است. ما به عنوان کسانی که داریم این گفتمان رو میخوایم باز بکنیم، یکی از المان‌ها گفتیم انتقام جویی نمیخوایم کنیم. دفاع مشروع یعنی که اگر جان من در خطر بود، من به هر طریق ممکن، تکرار میکنم به هر طریق ممکن، دیگه اینو میشه راحت تفسیر کرد، همونجور که تمام قوانین بین‌المللی در تمام کشورها این حقو به رسمیت میشناسه، من میتونم از جان خودم دفاع بکنم. مقابله بینت اگه جان من در خطر نباشه خب به طب معنی نداره. بذار من یه مثال دیگه بزنم که شاید این شرافتمندانه بودنش رو مشخص‌تر بشه. ببین جمهوری اسلامی
تا به حال بارها این کارو کرده، از این بعد هم بیشتر میکنه و احتمالاً یکی از تارگت‌هاش هم حزب نوین خواهد بود. و ما این وقتی که مردم در ایران جونشون به خطر میندازه، ما خیلی نامردی بودش اگه میخواستیم این خطر رو به جان نپذیریم. این خطری که به ما تهمت بزنه و یه کاری خودش بکنه و بندازه گردن حزب نوین یا دوستان و مبارزانی که مبارزه بهتر همون بگیم مبارزه با خرابکاری، با تاکتیک‌های خرابکاری شرافتمندانه میکنه. یک نمونهش مثلا اون مسجد شاهچراغ در شیراز. اگر یک مبارزی بره اونجا و به رگبار ببنده مردمی که در اون مسجد هستن که خب به تبع احتمالاً کسایی که تو مسجد میرن از جنس ما نیستن، این مبارزه و خرابکاری شرافتمندانه نیست. این کاریست که 57 ها میکردن. و وقتی ما این مرز رو مشخص میکنیم و داریم میگیم این نوع مبارزه رو ما نمیگیم، اندورس نمیکنیم، حمایت نمی‌کنیم و کسی این کارو بکنه از ما نیست، دیگه جمهوری اسلامی نمیتونه به این کارو بکنه و بگه که اینها بودند. ما این مشخص کردیم مرز. ما داریم میگیم که ما ضربه به جمهوری اسلامی میزنیم و به امکانات جمهوری اسلامی و به خود جمهوری اسلامی، نه به مردم حتی اگر مخالف ما هستن. یک نمونه واضح دیگه از بی‌شرفی 57 سینما رکس آبادان است. اسم برنامه تو چرا سینما رکس باشه؟ اسم برنامه تو ای آبادانی مهربان. برای اینکه این یک از جنایت‌هایی بودش که 57 ها کردن. هدفشون ضربه زدن به شاه بود و متاسفانه این کارو تونستن بکنن، بنوزن گردن شاه. اما یک بی‌شرفی محض بود. آیا ما بایستی بریم به این سمت یا خیر؟ پاسخ قاطعانه نه است. پاسخ این هستش که ما مرز مشخصمون با بی‌شرفی‌های 57 کردن همینجا هست. ما بایستی مشخص بکنیم تا جایی این خرابکاری شرافتمندانه اجازه داره گسترش پیدا بکنه که به مردم عادی ضربه‌ای وارد نکنه، به زندگی مردم عادی مضاعف نکنه درد و رنجشون رو. برای همین جمهوری اسلامی نمیتونه استفاده به نقطه خیلی درستی رسیدی. چون سوال بعدی که می‌خواستم ازت بپرسم دقیقاً در مورد همین بحث مرز و خشونت بود در خرابکاری هوشمندانه یا به قول شما شرافتمندانه. این مرز کی تعریف میکنه؟ مرز بین خشونت و تا چه اندازه خشونت جایز هست رو کی تعریف میکنه؟ چطور تعریف میشه؟ آیا بنا به اندازه خشونتی که نیروی تروریستی جمهوری اسلامی، نیروی سرکوب جمهوری اسلامی داره اعمال میکنه، به همون اندازه خود مردم تعیین کننده حد و مرز خشونت هستند؟ خود شهروند تعیین کننده است یا اینکه نه اخلاق یا اون دفترچه‌ای که شما اومدید تنظیم کردید؟ سوال پیچیده است و پاسخش هم در طول تاریخ بی جواب مونده. من دوباره برمیگردم به اون حرف نلسون ماندلا در همون دادگاه که داره میگه که البته نه فقط اون دادگاه، بعدم که حتی رئیس جمهور شده بارها این تکرار کرد که نوع خشونت و میزان خشونت رو حکومت تعیین میکنه. یعنی با توجه به این حرف ماندلا که واقعیتی است، جواب پاسخ اینه که نه، خشونت رو مردم تعیین نمیکنن، خشونت رو حکومت تعیین میکنه. منتها اینجاست که مردم نباید شروع کننده خشونت باشن. اینجاست که اون دفاع مشروع باز هم معنی پیدا میکنه. اگر که در تظاهراتی باشه که مردم دارن شعار میدن و جمهوری اسلامی و سرکوبگرانش کاری نداشته باشن، خب مردم شعارشون رو میدن و ممکنه اتفاقی نیفته. اما وقتی که جمهوری اسلامی و سرکوبگرانش دست به اسلحه میبرن، خب خشونت بالا میگیره و مردم بایستی از خودشون دفاع بکنن. دفاع مشروع اینجاست که معنی پیدا میکنه. باز من برمیگردم که برای که میخوام این خیلی واضح بشه که چیز جدیدی نیست که ما اختراع بکنیم. اگر شما در دادگاهی یک نفری، یک کسی که به خونش تجاوز شده، دزد اومده رو زده کشته، دادگاه دقیقاً نگاه میکنه که خشونت تا کجا رفته و آیا کسی که صاحب خونه بوده خشونت نالازم به خرج داده یا خیر. یعنی نوع خشونت اونجا هم همون دزدی که وارد شده است که تعیین کرده، اون کسی است که حمله کرده است که تعیین کرده. اگه اون مثلا با اسلحه حمله کرده، شما اگه با اسلحه بزنیدش، دادگاه شما رو تبرئه خواهد کرد، شما دفاع مشروع داشتید. اگر اون اما مثلا با دست خالی بوده و شما با اسلحه زده باشینش، ممکن دادگاه شما رو تبرئه نکنه، بگه شما میتونید با یک چاقو هم او رو دستگیر بکنه. اینجا پاسخ سوالت من فکر کنم خیلی واضح میشه. بله، حکومت تعیین میکنه، نه مردم. اما مردم باید حواسشون باشه که شروع کننده خشونت نبایستی باشه تا اون دفاع مشروع نام بگیره. و خرابکاری شرافتمندانه هم باز هم از دید استراتژیک بذار بهش نگاه بکنیم. تا جایی که ممکن هست بایستی از لحاظ امنیتی مردم فاصله بگیرن از عوامل جمهوری اسلامی و کار خودشون رو بکنن، چون هر کدوم از اونها یک سرمایه هستن برای انقلابمون. یعنی جان خودشون رو بیهوده به خطر نبایستی بندازن. بایستی با برنامه‌ریزی دقیق، با توصیه‌های ایمنی و امنیتی این کار رو بکنن که اصلا به خشونت کشیده نشه. اما اگر کشیده شد، قطعاً دفاع از خودشون و جان خودشون اولویت اول آخر خواهد. خب
سال آخری که ازت دارم حامد اینه که بعد میام سراغ اون سال اصلی، یعنی که گفتم چجوری میخواید عمومی بکنید اینا. سال آخری که ازت دارم اینه که آیا دفاع مشروع یا همون خرابکاری شرافتمندانه یا هوشمندانه به معنی رسیدن به انقلاب، آیا ما برای رسیدن به انقلاب فقط به همین یک اکت نیاز داریم؟ یعنی مردم اگر وارد اون خرابکاری شرافتمندانه بشن دیگه تمام، دیگه انقلاب شده، یا نه چون این تصور غلط رو خیلی ها دارن، فکر میکنن که ما فقط نیاز نمیدونم به دفاع مشروع داریم، الان که فقط خرابکاری شرافتمندانه بکنیم و به سرانجام برسیم دیگه جمهوری اسلامی تموم شده رفته، در حالی که این گونه نیست. در حوزه فرهنگ و هنر، در حوزه سیاست، در حوزه دیپلماسی، در خیلی از حوزه ها، حتی در حوزه رهبری واحدی که باید جامعه بهش رسیده اما اون افراد فاندی و باندی و اینها نمیخوان و نمیذارن. یکی از دلیل هایی که با انقلاب ملی ما در این 2 سال گذشته به سرانجام نرسیده همون سودجویی هایی است که خودت گفتی، حتی بین بچهای ملی گرا هم این سودجویی ها هست. همین چند وقت پیش حزب ایران نوین با 20 خورده سازمان و گروه و نمیدونم این دسته و حزب و حالا هر چی که بودن اومد نمیدونم بیانیه داد، یه تعداد دیگه باز خودشون بیانیه دادن. بعد ما گفتیم آقا چرا با هم دیگه نگفتیم، ما برای خودمون میدیم که شاهزاده رهبر اونام برای خود. از همینجا 2 دستگی هست دیگه. در نتیجه اون سودجویی ها، اون منفعت طلبی ها، اون رفتارهایی که به نفع ایران نیست، برای ایران نیست، بلکه به نفع منیت افراد هست رو من نمیپسندم و اینجور چیزا. آقا الان سوال من اینه، آیا دفاع مشروع خرابکاری هوشمندانه یا شرافتمندانه یعنی رسیدن به انقلاب، یا نه ما نیاز به چیزهای دیگر هم داریم؟ بذار فقط من راجع به این اختلاف‌ها و همینایی که گفتی که یک واقعیت هست، این خودش نشون میده که ما چرا نیاز به یک رهبر واحد داریم. حالا توی برنامه دیگه راجع به رهبر واحد انقلاب صحبت خواهیم کرد، ولی همه اینهایی که تو گفتی که متاسفانه مال امروز و دیروز نیست، 45 ساله هست و میشه آسیب شناسیش کرد و من خودم چون خیلی درگیرش بودم در سالهای گذشته، خصوصا در زمان فرشگرد، به یک نتایج عجیب غریبی رسیدم که احتمالاً باید توی برنامه دیگه راجعش صحبت بکنیم. همه اینها نشون میده که ما احتیاج به یک رهبر واحد داریم و خوشبختانه داریمش. حالا بحثش جداست. من برگردم اگه اجازه بدید، شاید 2-3 دقیقه طول بکشه پاسخ تو، چون پرسش مهمی است. ببین، انقلاب یعنی سرنگون کردن یک حکومتی که حاکم هست، ظالم هست، بیرحم هست، سرکوبگر هست، قاتل هست، شکنجهگر هست و قدرت دستشه، قدرت مالی، قدرت سلاحی و این کار راحتی نیست. به هیچ عنوان سرنگون کردن یک حکومتی که در رأس حکومت هست و قدرتش رو با سرکوب نگه داشته راحت نیست. اما این پروسه شدنی است و ما اتفاقا به آخرهای این پروسه رسیدیم. اینجاست که باید توضیح بدیم و متاسفانه، البته من حق میدم به مردم عزیز، خصوصا کسانی در ایران هستن، به خاطر فشار زیادی که هست، استیصالی که وجود داره، اون فقر و ناتوانی و روز به روز از بین رفتن منابع ایران و منابع انسانی و رو میبینن، خب به حال انتظار دارن که زودتر اتفاق بیفته و هر دفعه خیزشی به نتیجه نمیرسه ناامید میشن. البته خوشبختانه تا یه مدتی هست. این پروسه بایستی تحلیل بشه. ببین، ما زمانی که در فرشگرد شروع کردیم روی موضوع فکر کردن، حتی قبلتر از فرشگرد، چون به حال میدونید که فرشگرد بعد از مدتی کار کردن تعدادی از ماها با هم بودش که تصمیم گرفتیم فرشگرد به عنوان یک تشکیلات اعلام موجودیت بکنیم، حتی وجودم داشت اعلام موجودیت بکنیم. از زمانی که چند نفری با هم دیگه شروع کردیم به فکر کردن که چگونه میشه جمهوری اسلامی سرنگون کرد، به یک استراتژی 4 فازه رسیدیم. احساس کردیم باید 4 فاز رو طی بکنیم تا جمهوری اسلامی به نقطه سقوطش برسه. فاز اول ایجاد یک اپوزیسیون بی‌مماشات، بی‌تعارف و برانداز باشه که در برابر اپوزیسیون هایی که خودت میدونی که 7-8 سال پیش کسانی اپوزیسیون بودن که امروز شدن خندق‌های نظام. امروز فهمیدیم که خندق‌های نظامن. 7-8 سال پیش مردم اونها رو به عنوان مبارزان با جمهوری اسلامی میدونستن. بذار مثلا مثال بزنم. یکی از جهالت‌هایی که خود من داشتم و گاهی وقتا تعجب میکنم که واقعا من انقدر جاهل بودم یا چون بچه بودم نمیفهمیدم. احمد زیدآبادی، من سال 88 به کروبی رای دادم به خاطر احمد زیدآبادی. یعنی احمد زیدآبادی چون اون موقع از کروبی دفاع کرد و عمادالدین باقی، این 2 نفر، بذار میدونی که من آدم شجاع و با جسارتی هستم و گذشته خودم رو حرف میزنم و میگم که جهالت محضی که اون موقع کردم و انگشتم کثیف کردم که کار نمیکردم، به هر حال آدم از گذشته است که درس میگیره
و آخرین اشتباه هم بودش در مسیر جمهوری اسلامی رو هم بگم. احمد زیدآبادی برای من اون موقع یک مبارز بود، شرف اهل قلم بود، ولی امروز که نگاه میکنم به احمد زیدآبادی با خودم میگم که من جاهل بودم، کور بودم، یا احمد زیدآبادی عوض شده. واقعا الان جوابش نمیدونم. یا شاید هم فضای همون رادیکالی که گفتی، فضایی بود که اون موقع بعضی از رفتار رادیکال بودش و امروز خب عادیه، رفتار عادی است. حامد البته نگاه کن، من خیلی به شجاعتت، به شهامتت خیلی احترام میذارم، خیلی دوست دارم این شجاعت و شهامت و صراحتت رو، ولی خب از این زاویه نگاه نمیکنم. من این گونه نگاه میکنم که در اون پروسه زمانی جامعه ایران و بچه‌هایی که یعنی ماهایی که در ایران خب سنی نداشتیم، نوجوان بودیم، 17 18 ساله بودیم و اینا، داخل یک آکواریوم زندگی میکردیم. مثل امروز نبود که سوشال مدیا باشه، نمیدونم چت جی پی تی باشه، جهان هوش مصنوعی نبود، اطلاعات در اختیارمون نبود. جمهوری اسلامی و اصلاح طلبها ما رو در یک آکواریوم نگه داشته بودن. یعنی خورده‌ای به خودت نباید بگیر. خیلی خیلی شجاعی و دمت گرم از اینکه این گونه موافق نیستم. برای اینکه یه فردی بودش که از اول انقلاب به صورت یک رهبر حرفو میزد به اسم شاهزاده رضا پهلوی، ما گوش نمی‌کردیمش و ما حرف این فرد رو گوش نمی‌کردیم که آخه نگاه کن حامد، شاهزاده رضا پهلوی بود بله، ولی خب آیا اون کسانی که ما به عنوان ملی گرایی کلاسیک الان ازشون تعریف میکنیم که خیلی هم نمیدونم چرا، چه مشکلشون با امثال تو، امثال من، امثال سعید قاسمی نژاد، امثال امیرحسین اعتمادی و دیگرانی که نسل جوان محسوب میشیم، نمیدونم واقعا مشکلشون هم چی هست. البته میدونم و بارها هم گفتم اونا کار خودشون رو کردن. کار خودشون این بود که گفتمان ملی گرایی رو زنده نگاه دارن تا جامعه برسه، که دمشون گرم گفتمان ملی گرایی رو زنده نگاه داشتن، نه چیزی اضافه کردن نه چیزی کم کردن، فقط گفتمان رو زنده نگاه داشتن. آقا دستتون درد نکنه از اینکه این میراث ملی رو زنده نگه داشتید، الان برید کنار، نسل جوان اومده با جامعه نزدیکتر، خیلی راحت‌تر میتونه کار بکنه، جامعه رو بهتر میتونه آنالیز بکنه، نسبت به اتفاقات جهان آگاه تره. الان دیگه وظیفه ایناست، نباید دشمنی بکنیم با یکدیگر. یک مسیری رو شما نگه داشتید، آوردید جلو، الان رسیده به ما تحویل بدید، برید دوران بازنشستگیتون تا انقلاب ملی ایرانیان به واسطه نسل جوان، نسل زد، بچه‌هایی که در جامعه الان جاری هستن، صدا دارن و ارتباط دارن چی بشه. اون نقدت رو من نمیپذیرم، نه اینکه بگم به خاطر اینکه تو هستی نمیپذیرم. نکن زیدآبادی بله یه زمانی برای من که نه، من هیچ وقت رأی ندادم به کروبی یا به موسوی و اینها، هرچند که یک سری حمایت ها کردم، اما هیچ وقت اصلاح طلب نبودم، هیچ وقت نمیدونم چیزی نبودم، هیچ وقت گرایش سیاسی به هیچ فرقه یا چیزی از جمهوری اسلامی نداشتم. ولی الان بیشرف اهل قلمه. خب این که اون در یک جا ایستاده، مثل یک آبی که یک جا ایستاده و بوی گند گرفته، خب این کاملا مشهوده. این که تو الان اون شهامت رو داری این گونه کار میکنی، الان حزبی زیر نظرت دارن در رأسش ایستادی که به باور من یکی از موفق ترین احزاب سیاسی ملی گرای خارج از کشور است، کسانی که بارها هم گفتم هیچ تعارفی هم ندارم، نه نونمو میدید، نه نمیدونم واسهتون دارم کار میکنم، مصاحبه هم بام نکنید، اصلا واسم خیالی نیست، برنامه‌مو خودم بلدم پر کنم. خب بلدم بشینم تحلیل بکنم، بلدم بشینم برنامه سازی کنم، 20 سال سابقه کار دارم، در نتیجه به شما نیازی ندارم، من تعارفی هم باهاتون ندارم. تمام اغلب بچه‌هایی که دارن با شما کار میکنن نخبه‌های حوزه خودشون هستن، از مهدی صاریمی فر بگیر تا نمیدونم رضا عرب و نمیدونم محمود ابطحی و دیگرانی که دارم من باهاشون مصاحبه میکنم و خیلی وقتها از گفته‌هاشون یاد میگیرم، خیلی سر و کله میزنم، خیلی گیر میدم به خاطر اینکه من صدای مردمم، من کنار مردمم، وظیفه من پرسشگری از شماست. که از هفته آینده هم که اینا هم داخل همین برنامه بگم، از هفته آینده مجله تصویری سینمارکس تک تک تحلیلگرانی رو که تا امروز آورده در برنامه‌های لایو رادیو آبادان هر هفته یکیشون رو میارم. من ازشون هیچ پرسشی ندارم، پرسش‌ها رو شما مطرح میکنید، شما از این تحلیلگران، از این فعالین سیاسی پرسش میکنید و اینها موظف هستن پاسخگو باشن. اون زمانی که نمیدونم فعال سیاسی یا تحلیلگر سیاسی بیاد حرف بزنه و پاسخگو نباشه، اینا گذشته رفته. اونایی که پاسخگو نیستن فرقه جنونن. بچهای ملیگرا موظف به پاسخگویی هستن و تا زمانی که من هستم و مجله تصویری سینمارکس هست، خیلی رادیکال، خیلی بدون سانسور، همونطوری که تا امروز بودم، میام اون شخص رو مینشونم، شما هم هستید ازش پرسش بکنید. هفته آینده حالا روزش رو خود حامد خواهد گفت که چه روزی میاد که برنامه لایو یعنی پرسش و پاسخ لایو باشه، شماها ازش بپرسید. این خیلی حامد شیبانی راد خیلی بدون سانسور، هر جام احساس کردم داره تعارف میکنه یا خود سانسوری میکنه یا نمیخواد بگه، من خودم هستم یقهشو میگیرم، نگران نباشید، من کنار شما هستم، من با این جماعت نیستم، من با شما هستم ملت. و این
نمیدونم چرا خنده روز لبم اومدم تیکه بندازم به یه نفر، جلوی خودم رو گرفتم که تیکه نندازم حاشیه چیزی ایجاد نشه. حامد الان بیایم، الان اگه صحبت تموم شده اون صحبتی که در مورد عمومی کردن این سند هست رو ازت بپرسم. البته سوال مهمه هنوز تموم نشد، پس بگو. کوتاه بگم. سوالی که واقعا جمهوری اسلامی چگونه سرنگون میشه. ببین به هر حال فاز اول این که یک اپوزیسیون بی‌مماشات داشته باشیم و این اپوزیسیون بی‌مماشات منظورم یک گروه نیست، در فضای سیاسی اپوزیسیون بی‌مماشات و براندازی وجود داشته باشه که به هیچ عنوان چیزی کمتر از سرنگون جمهوری اسلامی راضی نشه. و خب الان میدونیم که این اپوزیسیون وجود داره و این اپوزیسیون حتی رهبر هم داره، رهبری که بود اما خب به هر حال الان در این فضاست. این فاز یک مدت هاست که گذشته. فاز دومی که ما نیاز داشتیم توانمندسازی جامعه برانداز بود. این توانمندسازی جامعه برانداز دو بخش داره. یکی این که ما جامعه رو اصلا برانداز بکنیم و این بپذیرن که بایستی جمهوری اسلامی برود، یعنی سوال چرایی سرنگون جمهوری اسلامی رو پاسخ بدن، که اینم من فکر می‌کنم که هممون میدونیم که گذشتیم و الان بالای 90-95% مردم ایران آرزوشون این هستش که سرنگون جمهوری اسلامی رو ببینن. و سوال دوم اینه که چگونگی براندازی رو متوجه بشن، یعنی ما در اون توانمندسازی جامعه برانداز اون چگونگی رو بهشون کمک می‌کنیم و این کارهایی مثل خرابکاری شرافتمندانه اونجاست برای چگونگی سرنگون جمهوری اسلامی، برای تبیینش. بگو، فکر کردم می‌خوای بگو. نه من الان سعی می‌کنم خیلی کوتاه بگم چون به هر حال بحث مهمی است، من فکر می‌کنم میشه مفصل راجعش توی برنامه صحبت بکنیم. اما فاز سوم حرکت به سمت پیروزی است. یعنی چه؟ جایی که مردم جامعه متوجه شدن که بایستی جمهوری اسلامی سرنگون بشه و میشه از این طریق سرنگون کرد به سمت پیروزی است. ببین یک حکومت به 3 روش که بیشتر امکان نداره سرنگون بشه. جنگ تمام عیاره و میدونیم که جنگ تمام عیار از اراده مردم خارجه. اگر اراده در جهان وجود داشته باشه که امروز متاسفانه یا خوشبختانه، اصلا نمیخوام قضاوت بکنم، وجود نداره، از اراده مردم ایران هم خارج است. پس اون رو بایستی بذاریم کنار. کودتا باز هم از اراده مردم خارج است. اگر کودتایی بشه که احتمال اون هم نزدیک به صفر هستش، اگر صفر نباشه در خود نظام جمهوری اسلامی خواهد و باز هم مردم نیستن که انتخاب میکنن و چه کسی میخواد کودتا بکنه. پس اون رو هم بذاریم کنار که البته هر جفت اینا احتمالش نزدیک به صفر هستش. حالت سوم جنگ چریکی است که اونم صحبت کردیم که امکان پذیر نیست. باز هم چون از اراده مردم خارج. اگه ما به سمت جنگ چریکی بریم، گروه‌ها و احزاب به اصطلاح احزاب مسلحی که دشمن ایران هستند تا جمهوری اسلامی، اونها دست بالا رو خواهند داشت. فرقه‌ای که 40 چند سال مبارزه مسلح رو میکنه، تنها یک راه میمونه و اون هم مبارزه مردم هستش، مبارزه انقلابی است. حالا اگر مبارزه انقلابی است و راههای پیروزی، اعتراض، حضور خیابانی امتحان شده، یک راه بیشتر باقی نمیمونه تا قبل از اینکه راه امروز رادیکال و چند سال دیگه عادی رو بخوایم طی بکنیم که حالا به موقع صحبت کنیم. اون راه هم راه خرابکاری شرافتمندانه است. ببین 3 تا هدف داره خرابکاری شرافتمندانه. یک، تضعیف جمهوری اسلامی، تضعیف، ضربه زدن. شما مثلا به عنوان مثال اگه که کسانی باشن که بتونن به عنوان مثلا یک لوله نفتی رو از کار بندازند، این خرابکاری شرافتمندانه به جمهوری اسلامی ضربه مالی میزنه. حالا من به عنوان یک اکستریمش مثال اکستریم رو مثال زدم و میتونیم ما مثال های زیاد داریم. یک، ضربه زدن به جمهوری اسلامی. 2، ضربه زدن به روحیه سرکوبگران جمهوری اسلامی، اونهایی که میبینن هر روز دارن با یک مبارزان خیابانی که در روز قبلش یک کاری کردن مبارزه میکنن. اونها هم میفهمن که مردم ایران دست از مبارزه نکشیدن و جمهوری اسلامی رفته. ما میدونیم که نقطه پیروزی ما، نقطه شکست اون نیروهای سرکوب است. اونجایی هست که ریزش در نیروی سرکوب رخ میده و ما خیلی ازش دور نیستیم. و 3، بالا بردن روحیه خود مردم مبارزه. و اگر ببینن که این انقلاب زنده است، آتش زیر خاکستر هست و هر روز شواهدش رو ببینن، روحیه انقلابی روز روز بیشتر میشه و اون جرأت و ریختن ترس اضافه پیدا کنه. این 3 هدف هست که این خرابکاری شرافتمندانه دنبال میکنه. اگر کسی پرسید که شما با خرابکاری شرافتمندانه جمهوری اسلامی سرنگون نمیکنید، بله، با خود صرفش نه، برای همین یک ترکیبی از انواع مبارزه است: اعتراض خیابانی، اعتراض مدنی، مبارزه سیاسی، لابیگری و که تعدادش بسیار بسیار زیاد است. اما مبارزه خرابکاری شرافتمندانه یک از ابزارهای مهمی است برای کمک به اون 3 هدفی که بهت گفتم. اینجاست که اهمیت پیدا میکنه و از همه مهمترین که این، من حالا پاسخ سوال دومت هم همینجا میدم. ببین این کتابچه سخن آغازین هستش. ما مرحله اول بایستی این رو تبدیل به گفتمان ملی بکنیم.
از کسانی مثل تو که زحمت میکشن، برنامه میسازن، این گفتمان رو پخش میکنن، مخاطبانی که میبینن و لطف میکنن به خودشون و به ایران، این صحبت رو به خانواده ها میبرن، پیش عمو، دایی، عمه و پسرخاله و دخترخاله صحبت میکنن، در مدارس و دانشگاه ها صحبت میکنن، در بازار صحبت میکنن. این باعث تبدیل به گفتمان ملی بشه. چرا؟ اگر که فردا رفتن دیدن که یک پست برق نزدیک پایگاه بسیج که اونجا یک تارگت مشروع هست آتیش گرفته، اگر دیدن که مثلا داره میگیم تمام دوربین ها از کار افتادن و میدونن که این اون انقلاب هست و به جای اینکه ممکن ناراحت بشن که ضربه خورده به ایران، میتونن متوجه بشن که ضربه خورده به جمهوری اسلامی. این گفتمان ملی اونجایی که وارد خانه ها شد، اونجاست که ما به نقطه کارایی میرسیم. کارایی یعنی چه؟ ما هم با زیر شبکه‌هایی که در ایران داریم این کار رو جلو میبریم. خود خرابکاری شرافتمندان را بسیار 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 از ایرانی‌ها هستن که ممکنه خودشون کار بکنن، با شبکه‌های خودشون کار بکنن و به هیچ حزب و گروه وابسته نباشن. اونها هم جلو میبرن و امیدوارم که بقیه احزاب و گروه‌ها هم، تشکیلات مبارزاتی هم این کار رو بکنن. و وقتی که ما به صورت موازی این رو در سطح کلان و در سطح کشور ببینیم، اونجایی هستش که ما میتونیم وارد مرحله فاز 4 اون انقلاب وارد بشیم. و اون فاز 4 تشکیل میدان ملی است. اون میدان ملی یک مثال هست، یعنی اعتصابات سراسری اون موقع است که کاراست، حضور خیابانی اون موقع است که کاراست و حضور میلیونی در خیابان و تجمع اون موقع است که کاراست. و ما هنوز تو فاز 3 هستیم و به فاز 4 داریم نزدیک میشیم. اما ما علاوه بر اینکه خودمون تلاش میکنیم که این دفترچه رو و دفترچه‌های آتی که میاد، چون به هر حال این شروع کار هستش، ما تکمیلش میکنیم، راجع به مصادیق ممکنه صحبت بکنیم، راجع به نکات ایمنی و امنیتی صحبت میکنیم، راجع به اینکه چگونه میشه ازش بیشترین بهره رو برد صحبت بکنیم و علاوه بر رسانه‌هایی که خودمون داریم، علاوه بر تلاشی که میکنیم که این رو پابلیک بکنیم، یک حساب ویژه باز کردیم، هم روی همراهانی مثل تو و هم روی مردم. اگر مردم همراهی نکنن، خب به طبع این پروژه پیروز نمیشه. و اگر کسی باشه که آرزو میکنه، نه تنها آرزو میکنه، باور داره، نه تنها باور داره، تلاش میکنه که جمهوری اسلامی سرنگون بکنه، باعث وظیفه خودش بدونه که این بحث رو، این اندیشه رو، این گفتگو رو هر جایی که تونست باز بکنه، راجعش صحبت بکنیم که کسانی که مبارز هستن بتونن از این فضایی که باز شده بیشتر استفاده رو بکنن برای اون هدفی که صحبت کردم. یعنی پاسخ به پرسش رو خلاصه کنم، تمام کنم که ما بدون شمایی که برای من میبینید خب قطعا موافق نمیشیم. خب نگاه کن حامد، تا یعنی بعد از این صحبت هایی که میکنم 2 دقیقه به وقت، یعنی صحبت پایانی تو رو میشنوم که هر صحبت پایانی که داری بکنی. چند تا نکته رو بگم. اول اینکه احساس میکنم با فرشگرد یه رابطه عاطفی داری و مدام تو تمام مصاحبه‌ها یا تمام چیا به فرشگرد اشاره میکنی یا اینا. آقا الان حزب ایران نوین هست و خیلی هم عالی دارید کار میکنید. امیدوارم اون رابطه عاطفی که با فرشگرد داری از بین بره و دیگه فراموشش بکنید. بحث رابطه عاطفی خیلی وقتا من میبینم که میگن که حزب نوین تازه شروع کرده بعد بمونه، در حالی که یه خاستگاه داره. یعنی مبارزه‌ای که ما با جمهوری اسلامی شروع کردیم با حزب نوین شروع نشده، با فرشگرد هم شروع نشده. ما که میگم راجع به شخص خودم و تعداد دیگر از دوستان صحبت میکنم. البته که نوع مبارزه تغییر کرد. ما در فرشگرد تعدادمون قابل مقایسه نیست، حزب نوین صدها عضو داره. من با تو موافقم، اما اشاره کردن به خاستگاه و اینکه مبارزه مدت هاست و سال هاست ادامه پیدا کرده. من خودم از سال 92 مبارزه تشکیلاتی با جمهوری اسلامی رو شروع کردم، یعنی حداقل 11 ساله و این خواستگاه یه لحظه اگر این صحبت رو داخل اون 2 دقیقه صحبت پایانیت بذاری ممنونت بشم، چون من چند تا نکته خیلی مهم رو میخوام بگم. نکته اول این که بدون تردید الان خیلی‌ها میان نمیدونم حمله میکنن که نمیدونم این در گذشته همونجوری که خود حامد گفت به کروبی رای داد و نمیدونم فلان بوده. در مورد حامد میگن، در مورد خیلیای دیگه هم میگن. نگاه کنید، هیچ وقت اجازه نمیدم در برنامه‌هام کسی بخواد بیاد در مورد این مسائل صحبت بکنه. به چه دلیل؟ به این دلیل که من نگاه به امروز آدم‌ها میکنم. چرا؟ چون میخوام فردای کشورم رو بسازم. الان حامد شیبانی‌راد کجا ایستاده، چه کار دارد میکند و چگونه دارد کار میکند. این سه پرسش فکر می‌کنم تکلیف رو مشخص میکنه. اونایی که حمله میکنن یا فرقه جنون هستند یا عوامل امنیتی جمهوری اسلامی هستند. با هیچ بنی بشری هم تعارف ندارم. کسی هم بیاد بگه آقا شجر نومچه بذاره که از 16 نسل قبلش
ملیگرا بوده، باز به باور من اگر همچین صحبتی رو در مورد بچه‌هایی که درست دارن کار میکنن بزنه، بازی کردن در زمین امنیتی جمهوری اسلامی، بازی کردن در زمین امنیتی جمهوری اسلامی به این معنی نیست که جمهوری اسلامی داره به تو خط میده. جمهوری اسلامی داره تو رو هدایت میکنه بدونی که تو بفهمی، تو هادی داری، بدون اینکه متوجه باشی و بفهمی. در مورد این نکته ازت خواهش میکنم مثلا صحبتی نکن، و چون من یه پاسخی بود که به خیلی وقتها بود بعد نسبت به خیلی از حمله هایی که داره به تعداد بچه‌ها که دارن واقعا درست دارن کار میکنن داره میشه بعد میدادم که امروز دیدم بحثش باز شد، گفتم که این نکته رو بگم. در مورد بحث اون عمومی کردن این سندی که منتشر کردید، آقا کارتون کمه، دارید کمکاری میکنید، رو دوش ملت دارید میندازید. لطفاً رو دوش ملت نندازید. یعنی اون کاری که وظیفه احزاب هست، وظیفه حزب شما هست، یه کار رو شروع کردید. مردم درگیر فقر هستن، درگیر مشکلات اقتصادی هستن، آزادی اجتماعی ندارن، صبح تا شب دارن جمهوری اسلامی داره تحقیرشون میکنه، تو زندگی روزمرهشون افتادن. لطفاً وظیفه خودتون رو درست انجام بدید. این که مردم بیان نمیدونم این سند رو، این اطلاعات رو عمومی بکنن و اینها، خیر، وظیفه مردم نیست، وظیفه شماست. چگونه وظیفه شماست؟ یکی از کارهایی که باید انجام بدید از حوزه هنر وارد شدن. هر تفکری، هر ایده‌ای وقتی که از لحاظ هنر، از لحاظ هنر موسیقیایی، نمیدونم سینما، تئاتر، کتاب، شعر، وقتی که وارد جامعه بشه قشنگ نهادینه میشه و عمومی میشه. این وقتی شما بتونید اون خرابکاری شرافتمندانه، خرابکاری هوشمندانه رو به واسطه هنر در جامعه جاری بکنید، هم نهادینه میشه، هم اینکه شما به جای اینکه در تقویم اسمتون ثبت بشه، در تاریخ کاری که کرده، این اصطلاحی که عمومی کردید ماندگار میشه. هرگاه مردم بخوان کاری انجام بدن میگن که میان از اصطلاح خرابکاری هوشمندانه یا شرافتمندانه‌ای که شما دارید میگید استفاده میکنید. یکی از بزرگترین ضعف‌هایی که بچهای ملیگرا دارند اینه که آقا ما تولید، بارها هم گفتم در مصاحبه‌ای که با علیرضا کیانی داشتم، گفتم در مصاحبه‌ای که با تعداد دیگر از بچه‌ها داشتم، گفتم آقا در حوزه فرهنگ و هنر ما ضعف شدید داریم. جوون نمیتونه بیاد کف خیابون شعار ملی بده، رضا شاه روحت شاد بگه، نمیدونم شاهزاده رو صدا بزنه، بعد بره داخل خونه بشینه موسیقی چپ گوش کنه، فیلم ساخته شده چپ نگاه بکنه، کتابی رو که چپ نوشته صحبت بکنه. ما یه مجله‌ای که بیاد آثار ملیگرایان رو، آثار هنری ملیگرایان رو منتشر بکنه نداره. اسپیسی که دیروز گذاشته بودید، خب سروش هیچ کس اومد صحبت کردن، خیلی خوبه. به باور من از لحاظ یعنی با کانکت شدن با بچهای هنری، با تولید آثار هنری، این که بیاید با انیمیشن، نمیدونم با کارهای گرافیکی، با طراحی پوستر، یه تایپوگراف، یه گرافیست استخدام بکنید، نکته های مهم خرابکاری هوشمندانه، هی دارم میگم هوشمندانه که دیگه کسی شرافتمندانه استفاده نکنه، عجب آدم وزه و لجبازی هم میخوام حرف خودمو به کرسی بنشونم، و اینها رو عمومی بکنید. اون وظیفه شماست. 2 دقیقه، حالا چون زیاد خودم صحبت کردم، 3 دقیقه یعنی 3 تا 60 ثانیه صحبت پایانیت رو میشنوم و بعد برنامه رو تمام میکنم. بذار چون کلا فلسفه هم دوست داری، یکم این موضوع مهمی است، میتونیم با هم راجعش صحبت بکنیم. چون من فکر میکنم دلیل قبل از اینکه صحبت بکنیم، چه روزی برنامه لایو رو میای صحبت میکنه از همین الان بگو، چون خیلی های دیگه هم بودن تو برنامه اومدن گفتن آره میایم پاسخ ملت رو میدیم، بعد رفتن دشمن ما شدن دیگه، هم جواب ندادن. بدون تعارف دارم سعید بشیرتاش رو میگم، تو تک تک برنامه هم دارم اشاره میکنم که سعید بشیرتاش باید بیاد نسبت به کارهایی که انجام داده پاسخگو باشه، نسبت به نمیدونم اون جوانان محلات باید بیاد پاسخگو باشه. خیلی از بچه‌ها بازداشت شدن به واسطه اون فراخوان‌ها. الان چه روزی میای که مردم ازت سوال بکنن و شما پاسخ بدید؟ سوال سختی می‌پرسی. من فکر می‌کنم باید میخوای روزش رو هماهنگ، ولی احتمالاً شاید اواخر هفته بتونم این کارو بکنم، مثلا پنجشنبه جمعه. پس روزش رو با هم دیگه هماهنگ می‌کنیم. الان فقط بگو که میای که صحبت بکنیم، مردم مستقیم از شما پرسش بکنن. حتما نگاه کن، اگر نیاد گیر میدم میدونی که نه حتما. اوکی، خب نریدی تا هم سعید بشیرتاش که جواب تلفنمو ندیا؟ نه استاد. اوکی، فدات بشم. ما که شاگردی میکنیم. خب الان پس حامد شیبانی راد برای هفته آینده هر سوالی که دارید، حالا بتون داخل توییتر و اینستاگرام میگم که چگونه سوالات رو مطرح میتونید بکنید، سوالات رو بفرستید و اینها. حامد شیبانی راد میاد قشنگ به تک تک سوالاتی که شما دارید بدون سانسور پاسخ میده. منم تو تیم شما هستم مثل همیشه ملت. الان اون 3 دقیقه صحبت پایانیت رو میشنوم. ببین، این که چرا کلا در فضای هنری، فرهنگی، رسانه‌ای افراد ملیگرا، راستگرا کمتر هستند تا چپ‌ها، انترنشنال ها و یک معضل جهانی است.
یعنی خودت هم میدونی که فقط مربوط به فضای فارسی و ایران نیست. دلیلش هم میشه حالا راجعش صحبت کرد، اینکه من فکر میکنم که از دهه 20 وقتی مکتب فرانکفورت شروع شد با تفکر انتقادی به نوعی رفتن به این سمت. حالا میشه راجعش صحبت، گفتم بحث فلسفی دوست داری میدونی رو صحبت کنیم که چرا واقعا در تمام دنیا نه فقط فضای ایرانی شما میبینید که اکثر کارگردانای سینما چپ هستند. شما زمان پهلوی رو ببینید، متاسفانه همه کسایی که فیلمی ساختن یه لگدی هم به همون پادشاه فقید میزدن و نمکتون رو میشکستن و که در دنیا هم میبینید. خب متاسفانه در فضای انقلابی ما هم هست. شما رسانه ها رو ببینید الان، بذار رک باشیم دیگه، اندازه آلت جنسی مرد برای بعضی رسانه ها مهمتره تا اینکه یک مبحث و یک ایده مثل خرابکاری شرافتمندانه که پوشش نمیدن. رسانه‌ای که به هر حال به خاطر پولی که پشتشون هست، پول دولتی که پشتشون هست، مخاطب میتونن داشته باشن، باعث کسانی مثل تو بیان پوشش بدن که با هزینه خودت، با امکانات کم خودت، به خاطر تعهدی که داری این کار رو میکنی. اینا معضلاتی است، اونا همون باورایی که نیستن. این چراییش رو بایستی بررسی کرد، آسیب شناسی کرد، نه برای امروز که به هر حال جمهوری اسلامی باعث زودتر از اینها ساقط بکنه، برای فردای رفتن جمهوری اسلامی نباید اجازه بدیم که باز هم فضای فرهنگی و فکری و هنری و رسانه‌ای دست کسانی باشه که با ایران دشمن هستن. من حاضر هستم، من روی موضوع خیلی فکر کردم و حاضر هستم توی یکی از برنامه‌ها راجع این موضوع خاص صحبت کنم، بحث فلسفی رو نمی‌زنیم. ولی حالا برگردم به سوال خودت و صحبتام با این تمام بکنم. ببین، ما تمام تلاشمون رو می‌کنیم و هدفمون هست وقتی که یک دفترچه منتشر می‌کنیم، می‌خوایم یک گفتمانی رو بسازیم، یا اندیشه رو وارد خونه‌ها بکنیم، به تبع بایستی از تمام انرژیمون و امکانات استفاده بکنیم. ولی خب میدونی خودت هم که محدود هست، میدونی که به حال حزبی هستیم که وابسته به هیچ حکومت و دولتی نیستیم، حزبی هستیم که بودجه‌اش رو بیشتر از خود اعضاش تأمین میکنه، حزبی هستیم که بودجه‌اش رو به سختی تأمین میکنه و خب به تبع همه اینها اگه بخوایم رقابت بکنیم با اون کسانی که پشتشون به حکومت‌های ضد ایرانی وصل هستش، خب رقابت آسان است. اینجاست که ما نیاز به یک همت ملی داریم. حالا تو این کارو می‌کنی و امیدوارم بقیه هم بکنن. این نیستش که ما وظیفه رو گردن بقیه می‌ندازیم، قطعا ما باید وظیفه خودمون انجام بدیم و اگر کاستی داریم، چرا گفتم کاستی داریم، شما بگید که شما میتونستید این کار بکنید و نکردید. به هر حال ما توی حزب نوین دفتر رسانه داریم، دبیرخونه داریم این کارا رو میکنه، گروه فیلمسازی داریم، گروه موسیقی داریم که در حد توان خودمون. خروجیتون چی بوده تا الان؟ همین در حد توان خودمون. شما الان میتونید خروجیایی که به هر حال در مدیا منتشر شده رو ببینید. اگر ندیدی شاید به نظر من به خاطر هم رقابت هست، ولی در صورت نه نگاه کن، بحث ندیدن نیست. بذار یه مثال بزنم. تایم برنامه داره تموم شه، یه جمله رو بگم بعد توی واقعا چون 3 دقیقه تموم شده 1 دقیقه اضافه بهت میدم. بحث ندیدن نیست، بحث اینه که آقا من زمانی میبینم که در جامعه جاری باشه، اون واسه من دیدنه، نه اینکه شما کارتون. نگاه کن، شما بیا با بزرگترین تیم سینمایی که از هالیوود اجاره کردی بیا فیلم بساز، مردم نبینن، برای من اهمیت نداره اون فیلم. ببین این که تو میگی درسته، ولی 2 تا نکته باید در نظر بگیری. یک کیفیت کار. من مثلا مثال میزنم، شما میتونی مثلا سفرنامه رضا شاه رو ببینیم، کارهایی که دفتر یا کلیپایی که ساخته میشه، یا اصلا همین کلیپ تبلیغ اسپیس رو ببینید، یا کلیپای دیگه که تیم رسانه‌ای ما میسازه. حالا کیفیتش من فکر میکنم در حد خودمون در مقایسه با بقیه گروه‌ها و تشکیلات حداقل در حد قابل قبول هست. حالا میرسیم به سوال دوم تو که آیا در جامعه جاری میشه یا نمیشه. اینجاست که برمیگرده. ببین، تعارف که نداریم که، بذاریم با مردم هم رک باشیم. ما نه تنها با جمهوری اسلامی داریم میجنگیم، نه تنها با فرقه جنون داریم میجنگیم، نه تنها با همون مثالی که زدی با فرقه نفوذ میجنگیم، با خیلی از کسانی خوش ملی گرا میدونن هم بایستی کلنجار رو بریم. هنوز که هنوزه میگن که این حامد شبیراد مثلا سپاهی اینجوری و سعی میکنن هر جایی که ممکن از حزب نوین بد بگن بزنن. ما که البته تغییر واسمون ایجاد نمیشه، اما دارن به خود ایران ضربه میزنن. اگر که از هر 10 نفر رو 1 نفرم اثر بذاره این حرفشون، خب 1 نفر کمتر دیده. اینجاست که من میگم که واقعا کسانی هستن که ما رو و کارمون رو دنبال میکنن و فکر کنن داریم درست کار میکنیم، باید کمک بکنن با اون پروپاگانداهایی که پشتش جمهوری اسلامی هست، فرقه جنون هست، فرقه نفوذ هست، فرقه رجوی هم حتی هست که میدونیم که خیلی از اینا رو اونا میسازن و
گروه هایی که ممکنه آدم تعجب بکنه چرا دارن میزنن، به جایی که بیان همراهی بکنن، همکاری بکنن و این کارو میکنن. در این فضایی که متاسفانه شیر تو شیر هست و سایبری ها هم سعی میکنن از این اختلاف نظرها نزاع بسازن، ما باید ببینیم که آیا موفق بودیم یا نبودیم. من فکر میکنم بودیم. ما هر یه مدتی در خود حزب سعی میکنیم آسیب شناسی بکنیم، رفتارمون رو ببینیم که به کجای کار رسیدیم. البته که نقدهای زیادی هم به خودمون وارد از خودمون هم میدونیم، اعضای حزب در جلسات گروهی خصوصا عمومی مطرح میکنن، اما خب برای فیدبک گرفتن از شما هم کمک میکنه. اما بذار که من این درخواست رو از تو که نیازی نیست که همراه بودی، از بقیه‌ای که تا اینجای کار حزب نوین رو دنبال کردن بکنم که اگر کار ما رو مثبت می‌بینید برای مبارزه با جمهوری اسلامی و برای آینده، چون می‌دونی که مبارزه با جمهوری اسلامی یکی از وظایف حزب نوین است. ما دو مأموریت داریم، مأموریت مبارزاتی و مأموریت سیاسی. مأموریت سیاسی برای شخص خود من مهمتر هست. رفتن اصلا دلیل اینکه فرشگرد حزب ایران نوین شد همین بودش که ما تصمیم گرفتیم که مبارزه سیاسی رو هم اضافه کنیم. دلیل اینکه ما باعث آماده باشیم برای که خلأ سیاسی بعد از جمهوری اسلامی پر بکنیم بودش که ما حزب نوین رو ساختیم. اون رفتار سیاسی همون هم مهم هستش که باعث بررسی بشه و مورد نقد قرار بگیره. در صورت ما نیازمند همراهی هستیم، نه تنها ما که همه احزاب. اگر حزب بدون پایگاه اجتماعیش که قدرتی نداره. 30 ثانیه و میلیتان ها به قول غربی ها و فرانسوی هستن یه حزب رو میسازن و اجازه بده که من از مردم بخوام اگر کار ما رو مفید میدونن همراهی بکنن. البته که این دشمنان اگر موفق بشن یا نشن، ما راهمون رو میریم همونجوری که از موقعی که شروع کردیم ادامه دادیم و من فکر میکنم اجازه بده که با اعتماد به نفس بگم که تا اینجا موفق بودیم و تا اینجا به سمت سربلایی سرنگون جمهوری اسلامی حرکت کردیم و به قله نزدیک هستیم و من فکر میکنم از این بعد راه سایه‌تر داریم. مرسی محمد. خواهش میکنم، نیاز به تشکر نیست. جمله پای انقدر، یعنی بهش گفتم 3 دقیقه، بعد 1 دقیقه اضافه کردم 4 دقیقه، اندازه 6 دقیقه صحبت کردم. من نمیدونم چرا بچهای سیاسی، کسانی که فعالیت سیاسی میکنن، آقا حساب محاسباتشون انقدر بعد 1 دقیقه 60 ثانیه است و همیشه اذیتم میکنن. برنامه خیلی طولانی شد، فکر میکنم یکی از طولانی ترین برنامه‌هایی است که در وضعیت قرمز ساختم. صحبت پایانی چیزی نمیکنم، فقط یه نکته رو میگم که هم یه پاسخی به اون گفته حامد در مورد بخش هنر و کار هنری باشه، هم یه جمله پایانی گفته باشه. آقا هر وقت از خروجی کارتون رضایت داشتید و رضایت واسهتون گفتی آقا خب من راضی هستم از خروجی کارم، به خودتون شک کنید. به باور من شک اون چراغ راه رفتن ما در کوچه پس کوچه های فکر و فعالیت و اینجور چیزهاست. در حوزه هنر به حزب ایران نوین احترام میذارم. به باور من حزب ایران نوین یکی از موفق ترین احزاب سیاسی است که داره کار میکنه. نه نونمو میدن، نه عضوشون هستم، نه چیزی. هر وقتم انتقادی داشتم صراحتا انتقاد کردم ازشون. فکر میکنم شدیدترین انتقادها رو من داشتم بهشون در مصاحبه‌ای که باشون داشتم. ولی به باور من اغلب کسانی که در این حزب دارن کاری میکنن و در اون رأس، یعنی در اون دفترها مسئولیت و سمتی دارن، کسانی هستن که در حوزه کاری خودشون نخبه هستن و خیلی خوب دارن کار میکنن. به احترام تک تکشون کلاه از سر برمی‌دارم. حامد شیبانی راد همیشه خوشحال و خرسند هستم از اینکه باهات مصاحبه میکنم. هفته آینده در برنامه لایو در رادیو آبادان که یک برنامه است در مجله تصویری سینما رکس، حامد شیبانی راد میاد به تک تک پاسخ، یعنی پرسش هایی که شما مطرح میکنید پاسخ خواهد داد. اگر نیامد مطمئن باشید از کولش پایین نمیرم، مثل سعید بشیرتاش که 2 سال مدام دارم میگم باید بیاد پاسخگو باشه و حتما میاد. مطمئن باشید من مثل ترمه رو تابوتم میاد. مطمئن باشید دیر و زود داره، سوخت و سوز نداره. مجبورن بیان پاسخگوی ملت باشن. کسی که میخواد فعالیت سیاسی بکنه باید پاسخگوی ملت باشه. پاسخگو نباشه من تا زمانی که هستم پاسخگوشون میکنم. آقا لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران، بی قضا بلا باشید. جنگ زده شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.